اعتیاد داری؟ آره اعتیاده که بالاخره همه دارن. اگه کیس مناسب برای ازدواج داشته باشی ازدواج میکنی؟ الان نه ولی شب یا روز؟ شب. سفید یا سیاه؟ سفید. سلام، من اومدم با اولین ویدیو یوتیوبم. میخوام براتون یه بیوگرافی از خودم بدم و یه سری سوالا که توی کوئسچن باکس اینستا ازم پرسیده بودین و جواب بدم براتون. دوستم هم اینجا سوالا رو ازم میپرسه و من جواب میدم. سلام. سلام. خانم زیبا، خودتو معرفی میکنی برامون؟ اسمم ساریناست، فامیلیم کفایی جوه، 24 سالمه، 23 سالم، من نشده چرا. متولد اردیبهشت 1379 هم. اصالتا کجایی ساریناس؟ اصالتا ما تهرانی هستیم، از سمت مادر. خود تهران؟ خود تهران. از سمت مادری پدرشون برای شمال بودن ولی پدری تهران. یه ریشه به تهران و یه ریشه خیلی دورم به شمال داری. شغلت چیه سارینا جون؟ من که دانشجوام توی ترکیه ولی یه مدتی آنلاین شاپ داشتم، هنوزم هست، مثلا واسه فامیل و اینا خرید میکنم، یعنی یه آنلاین شاپ کوچیکه ولی خب خیلی الان کمتر شده چون که یه ذره هم درسا سخت‌تر شده، نمیرسم بعضی موقع‌ها تایم داشته باشم بتونم واسه مدلینگ میرم، یه چند تا چیز کوچیکم بازیگری رفتم و همین. حالا کوچیکم نبوده زیاد. سارینا جو قد و وزن تو ما میگی؟ قدم 165 سانتی متره و وزنم 65 کیلوه. یه مقدار الان چاق‌تر شدم، قبلا لاغرتر. سارینا رنگ چشمان خودته؟ رنگ چشام قهوه‌ایه، لنز چشام ولی چشام ضعیفه و مجبورم که لنز طبی می‌ذاری. ولی کلا خیلی بهت میاد، یعنی ولی کلا مثلا قبل از اینکه چشمم ضعیف شه لنز زیاد میذاشتم. حالا رنگ مورد علاقت چیه؟ خیلی به چش رنگی؟ رنگ مورد علاقه من سیاه و صورتیه، سفید و بنفشم دوست دارم. اهل ورزش هستی؟ اهل تحرک هستی کلا؟ اهل تحرک دارم بالاخره در روز، چون استانبول زندگی میکنم و حالا کسی که اینجا زندگی میکنم میدونن، ولی نه اهل ورزش نیستم. ورزش کردن خیلی دوست دارم، هیم شروع میکنم ولی هی ولش میکنم، دوام نداره واقعا واسم، ولی یه چند وقتی که شروع کردم باز یعنی جوری که قشنگ باشگاه ثبت نام میکنم و نمیرم اصلا، کلا نمیرم این جریانا. سارینا راجب حالا خیلی هم میگن که صورت تو جراحی و فلان و اینا، اونو یه باز میکنم. ای خدا، صورتم که جراحی که صورتمو نکردم ولی دماغمو عمل کردم، لبامو ژل زدم، بعد دماغمو ایران که بودم عمل کردم کنم تقریبا 6 سال پیشه، لبامو ولی تقریبا 2 سال ژل زدم. و اینکه اسم دکترم خیلی پرسیده بودن، میگم اسم دکترم زینب اصغریه، توی بیمارستان نورافشار توی نیاورانم هست مطبش اگه خواستید که برید. بعد یه چند تا دایرکت پرسیده بودن، جوابشونو دادم، گفتم دکتر ژل لبم میذارم براتون اینستا که اونم هم ایران هست هم توی ترکیه هستم فعالیت میکنم. سارینا غذای مورد علاقت چیه؟ زرشک پلو با مرغ خیلی دوست دارم. اون بعد من بپرسم. جوجه کبابم دوست دارم. چه سبک موزیکی رو بیشتر گوش میدی؟ من همه جور سبکی رو گوش میدم ولی خب مثلا تکنو گوش میدم، رپ گوش میدم، بیشتر این دوتاست. موزیک ایرانی رو چقدر دوست داری؟ اونم خیلی دوست دارم، اونم دوست دارم گوش میدم. کراش سینماییت؟ کلا آدم نیستم که مثلا بخوام رو بازیگر و خواننده و اینا کراش بزنم، کلا بچگیم نبودم. مثلا یادم همه تو مدرسه مثلا یه سری کراشا داشتن که مثلا انقدر براش مهم بود، حاضر بود واسش مثلا دعوا میکرد که آره چرا مثلا تو همینو دوست داری، ولی من اصلا آدم اون شکلی نیستم و مثلا کراش خیلی خاصی واقعا ندارم. دیوید بکامو خیلی دوستش دارم به خاطر اینکه یه دختر کوچولو داره که کوچولو شبیه. یه سوالی ما داشتیم که چرا هر کی میره ترکیه فیزیوتراپی میکنه؟ آره یکی اینو پرسیده بود توی کوئسچن باکس که هر کی میره ترکیه چرا فیزیوتراپی میکنه. نمیدونم، شاید به خاطر اینه که فیزیوتراپی قبولش توی ترکیه راحت تره و توی ایران اصلا این شکلی نیستش. یعنی من یادم توی ایران اگه می‌خواستیم فیزیوتراپی قبول شیم باید رتبهمون تقریبا زیر 1000 می بود و رتبه زیر 1000 هم که خودتون میدونید توی ایران اصلا کار آسونی نیستش. من خودم به این امید اومدم ترکیه که دندون پزشکی بخونم ولی قبول نشدم توی آزمون ورودی ترکیه و فیزیوتراپی رو انتخاب کردم.
یعنی جزو بازم بین فیزیوتراپی و مامایی و اینا مونده بودم، ولی فیزیوتراپی رو انتخاب کردم چون احساس کردم که بازار کارش بعدن خیلی بهتره و درسش یه مقدار مثلا شیرین‌تر. طبق چیزی که میگی یعنی کلا رشته‌هایی که مربوط به پزشکی باشه رو بیشتر دوست داری. آره من دقیقا من اصلا از بچگی رویای رشته های پزشکی داشتم و خیلی دوست داشتم. حتی پرستاری هم جزو یکی از رشته‌هاییه که من خیلی دوست داشتم، ولی حالا مثلا با خانواده نشستیم چیز کردیم فیزیوتراپی قرار شد که مثلا منو بفرستن. و اینکه یه چیز دیگه‌ای که حالا راجع به خودم بهتون بگم، من عاشق چیزایی هم که با خون سر و کار داشته باشه، یعنی خون دوست داری؟ خون دوست دارم، واقعا دوست دارم. یعنی فیلم‌های خونشامی هم دوست داری؟ حالا فیلماشو نه خیلی، ولی مثلا خون خیلی دوست دارم و فیزیوتراپی مثلا یه چیزش که واسه من هست اینه که حالا خیلی خونینا نداره. آخرین فیلمی که دیدی چی بود؟ ساینا الان من توقع دارم فقط یه فیلم خونی بگی. آخرین فیلمی که دیدم و لوسی. من کلا خیلی فیلم نه علاقه ندارم ببینم، ولی کم میبینم، ولی لوسی آخرین فیلمی بوده که دیدم و خیلی هم دوستش داشتم. خیلی قشنگه. آره خیلی از کسی که بهت فیلم معرفی کرد تشکر نمی‌کنم. آخرین کتابی که خوندی؟ آخرین کتابی که خوندم، کتابی که اصلا نمیدونم اهل کتاب هستی؟ اهل کتاب هستم. حتی یه چیزی خاطره کوچیک بگم می‌رسد، من تنها چیزی که تو مدرسه جایزه گرفتم که واسه کتابخونی بوده. توی کتابخونه مدرسه انقدر رفتم کتابخونه و کتاب گرفتم که مثلا اسممو گفتن و سر صفحه بهم کادو دادن اینا. خیلی کتاب دوست دارم، مثلا کتابای روانشناسی خیلی دوست دارم. این کتابی هم که دارم الان میخونم و هنوز تمامش نکردم، یه کتاب خیلی عالیه، محدودیت صفره، که راجع به اینم من یه ویدیو واسهتون میگیرم و میذارم. نویسندش هم جو ویتاله، فوق‌العاده است و میتونید به هر چی که میخواید برسید. من برای تو هیچ وقت هیچ چیزی هیچ محدودیتی نداره و واقعا نداره. یعنی کسایی هستی که حالا هر چی که گفتی، چه حالا برای خودت چه برای دیگران شده، نمیدونم حالا چه انرژی عمیق و قوی تو وجودت هست و چجوری کائنات رو داری میچرخونی که خودت هم حالا خوب میدونی جزو تنها دوست من هستی که هر چی که تا حالا گفتی چه برای من، حالا کاری به خودت ندارم ولی برای من گفتی همون شده. ساینا یه خاطره یا یه تجربه خاصی که اخیراً داشتی، یه چیزی که باحال بوده تاثیر گذاشته رو زندگی؟ خب من همین موزیک ویدیوی ساسی که رفتم خیلی هم واسم خاطری خیلی قشنگی بود، تو زندگیم خیلی تاثیر گذاشت. فعلا این بوده، بعدش که دیگه فقط درس. تجربه خوبی بوده یعنی؟ تجربه خوبی بوده برام. آره دوست داشتم. به عشق در نگاه اول اعتقاد داری؟ اعتقاد دارم به عشق در نگاه اول، یعنی عشق که دوست داشتنه و اون خوش اومدنه از طرفی که توی نگاه اول واسط اتفاق میفته به نظر من، و همه چی از ارتباط چشمیه به نظر من شروع میشه. یعنی اون نگاه اولی که تو به طرف داری، اون طرف به تو داره، همه چی استارتش از اونجا میخوره واسط. عاشق شدی؟ 100%. شاید حتی چند بار هم شدم. چند بار عاشق شدی؟ آخرین بار اگه کیس مناسب برای ازدواج داشته باشی ازدواج میکنی؟ الان نه، ولی توی ذهنم هست که تا 26-27 سالگی ازدواج کنم، اگه که حالا اون آدمی که تو ذهنم هست بیاد و شرایط اوکی باشه حتما. خب میتونه اون شرایط آدمی که توی ذهنت هست و یه ذره‌شو برام بگی؟ شرایط کیس مورد نظرت چیه؟ من خیلی دوست دارم که یه پسر یا یه مرد به طرف مقابل خیلی ارزش بده و هم اون اولویت من باشه هم من اولویت اون باشم، و بیشتر از این که حالا بخواد همسر من باشه یا دوست پسر من باشه یا حالا هر چیزی، بیشتر اوکی هم با این قضیه که دوستم هم باشه، یعنی رفیقم هم باشه. دقیقاً. بهترین اتفاق زندگی چی بوده دیگه؟ این که پرسیدن نداره، جلوت نشسته. بهترین اتفاق زندگی مهاجرتم به ترکیه بوده به نظر خودم و یکی از بزرگترین چالش‌های زندگیم بوده. بالاخره من از سن تقریباً 20 سالگی 21 سالگیم اومدم اینجا دقیقاً و تنها زندگی کردم و من حتی تو خونه خودمون دست به سیاه سفید نزدم یا ظرف نشستم، غذا درست نکردم و این بزرگترین چالش زندگی من بود. تو بیام یه کشور دیگه
بخوام تنها زندگی کنم. سایل بزرگترین ترس زندگی چیه؟ از چیز خاصی باشه یا تنها چیزی که اگه یه ترسی، یه بزرگترین ترسی که اگه اون اتفاق برات بیفته دیگه مثل قبل نمیتونی زندگی کنی. یه اتفاقی که خیانت کردن و هیچ وقت هم بهش فکر نمی‌کنم. اگه توی رابطه باشم که خیلی طرفو دوست داشته باشم و طرف اگه بهم خیانت کنه، من هیچ وقت نمیتونم ببخشمش و اون رابطه خراب میشه و بزرگترین ترس زندگیمه. و وقتی وارد یه رابطه میشم اصلا به این قضیه فکر نمی‌کنم، چون میگن اگه به چیزی که مثلا میترسی بخوای فکر کنی قطعا جذبش میکنی و اتفاق میفته. واسه همین اصلا بهش فکر نمی‌کنم. ولی مثلا ترسای دیگه دارم، مثلا از ارتفاع میترسم، فوبیا دارم، مثلا من فوبیا به آره. فوبیا چیه حالا؟ من یکی از ارتفاع میترسم، یکی به مار فوبیا دارم. خیلی فوبیا شدیدی به مار دارم. سرینا حسودی؟ نه، به نظر خودم که نیستم. اگه ببینم یه دختری خیلی موفقه حسادت نمی کنم، ولی دنبالش میکنم، میبینم چجوری به اونجا رسیده و اینکه آره تلاش میکنم واسه رسیدن بهش و احساس میکنم اگه حسود باشم به هیچی نمیرسم. سرینا اعتیاد داری؟ آره اعتیادو که بالاخره همه دارن. منم به قهوه خیلی اعتیاد دارم. سارینا صبح به صبح کیکش باید آماده باشه. کیک هم که دیگه حالا کسایی که با در ارتباطن میدونن کیک و شکلات هم که خیلی دوست دارم. خودشم شدید کیک شد. اگه بخوای زندگی خودتو با یک کلمه توصیف کنی، یک کلمه، اون کلمه چیه؟ دختر قوی. دختر یا قوی؟ ها یکیش دیگه خیلی سخته دیگه، چجوری تو یک کلمه بگم؟ قوی انتخاب میکنی یا دختر؟ قوی. شب یا روز؟ شب. سفید یا سیاه؟ سفید. زمستون یا تابستون؟ زمستون. ساحل یا جنگل؟ جنگل. قرمز یا آبی؟ قرمز. پرسپولیس. فوتبالی نیستم. من سوالایی که حالا فکر میکردم جذابه و سوالایی که فالوورای عزیزت ازت داشتن تا جایی که تونستم ازت پرسیدم، فکر میکنم برای معرفی اولیت کافی بود. خیلی ممنون، حمایت کنید حتما، چون کلی سورپرایزای قشنگ داریم. خیلی ویدیوهای خفنی تو راه داریم. آره دوتایی دقیقاً کلی ویدیوهای قشنگ میگیریم واسهتون. سابسکرایب کنید و مرسی بابت حمایتی که این چند وقته از من کردید. مراقب خودتون باشید. کلی دوستتون دارم و خدافظ. مرسی که تا اینجا من نگاه کردید. آندیا تو حرفی نداری؟ مرسی. خدافظ.